میخوام استانبول گردی کنم، بعد میخوام اینو به شما نشون بدم و کمتر حرف بزنم. الان مثلا میکروفونم خراب بود، مجبور شدم دوباره روی کلیپ خودم دوبله کنم. ویدیو میذارم، عکس میذارم، جایی که میرم یه توضیح خیلی کوچولو میدم و ویدیوی واکتورو میذارم، یعنی ویدیوهای پیاده روی میذارم مثلا تو اون خیابون، تو اون حال و هواش، صداهاش، و این وسط هم مثلا اگه یه کافی شاپ باحالی، لوکیشن باحالی چیزی دیدم ازش براتون استوری میذارم.